پنج سه برادر قایسا دوستان خورده خوش آمدین در سنگرک تورنمنت و دیومده میچ امروزی رحمت الله و مقابله قایسا است و نگفتن هم نه که لیاتار یک سنگ در قیچیش دیده مشتا جانوک از مریاباد هم ده گفتم اونجا برم یک نشانه هم اینجا برم در جایم این آقی دیست خوبال نگدد که ما این بازی نو ها؟ لاله یک چکو دم دیگر یا باشه تو چای بیدیم تو خیر که بازی رو باید دیده بلای سر مرد زیر روزا مه بیا یارم کاکایم یک چای نداد بازی رو برد یک چای نداد او کار بلایی موبایل بند سکور هشتا قدره بسازی داوافت بازی شد 1-0 دوی سکورم دنو بیا دوستان خورده دوستان سا بیا دایی خورده فره 4-0 اشرف بیا اشرف بیا منم دایر باید تست بایرو دودنه بایرته دودنه یک دانش از مایه بسته خب چه و قضیه بده خب آفرین
Da Burj Khalifa jak شو چیز؟ شیشتویشی کراغ میشه حتنان من دازد او همون جلان گفته؟ ما بودم چای نبود چای نگم چی سلمان بود پخچالی علی مالی اینجا قدره خوب خیلی خوب چوم است آره منی که میدم شان اونجا پخچالش قدره یعنی دو راست وقت مردم نه دو راست وقت برابر دی اشرف الله شاشیاگی نیسا رحمت الله علیه کم پرستاش ای بخشش باشه نشان Yara mara şişkin. Are. Şaşıyet. کوکای تو همت کوکم Boşiş muni? Ama oturur basak dedi komreste. قربان دراز کیا سکار دو شش شد برادرم बात करूं तेरे Allah. Mantıklı. سکار سه شش
سوافت آفرین بچه من لو باش میگیره تا لو باش نمیگیره Yarar bu ki rahmada. پنجاه مردم رحمت الله سنگش خورد خودکشی دیگر هم در سید آصف پیش اگه گاڑی ماری خود پرتاب کن آفرین آفرین
محمد نبی خوب است برای جانجر بخیره. پاکای سنگش خورده یک دنه. بل سنگ خودی عجیز پنج چار سکور 5-4. Off the chart. از تو پینجایی شد نه؟ نه منظور دیگه که اینجا دیگه چه نه ما نه پیش کس اینجا باشه خود بیناس دادی خلق مگه دادی خدای راست میگه No. وزن چند
تو خمیه؟ بازی شد 3-0 برادران. صبر एक दफा بلش لونه ریزی طرف بیا گار میشه بلش یعنی جبه بیش بخورنا یعنی جاستا یعنی جبه بیش بلی ریچو قرار کم پیش بیشه تو کم کن خب آفری بچه‌ها سنگی بید خوبی که همی پیر نشده بچه دیم پیر نشده بخدم حاجی مرمو بندخ این است دسته ای کرسی زور کی بود چند گرامه فرق نداره قد سنگی ساده از 380 نه اون گرنگ دیگرنگ فرق هم نایش بیل این مرسد و چند هم میگه 2000 بارı niye? Sanki rahmet burada. Ama çok iyi. تو شدی بخیا؟ چند تیم آورد شده تو بالا؟ امروز آخری بازیت بود؟ نه یک مانده این کولا والا مانده
قد زوم ده ورخ مبرد خلاصه خوب بازی منامی خودش سانچ مخرا نمخرا لیکن خوب دایده مونه یوسفی آقای یوسفی خوبه؟ جانجور و خیره کجای ده دوربین معلومت نمیشه کجای ده دوربین معلومت نمیشه شارع فرین الشارع خلاص دیگه ايه والله خضار Bizde de pas koş. اشرب يربني نو سه شد ای بازی رحمت به خیال مبره نو پنج سنگور بخیر منتبه خو او شاید خاشش قوی بوده اسکو Подходим на когда все колонна лазит на сайт на тормоз. اگر دی یکم دنو بازی شد سه و یک اجي يقول ساكن كاردي لا ذيك ثانيه هي بيننا وانا كثير من كل شيء هاي فيها ولا فضل يسافر یعنی کاکای کچا لا انا اذا باسک ما در سر خود خوندهش زدم کمرسه دو روديا جارم دي
بر روی دیسکم نگر رو سفتیم بود پیش نازم تو متطورم گه رحمت الله تشکری ساجان قربان بازی وقتا داود مخرج که گو کمزورش سنگ ده ده وقتش تو نه دیگه بازی دارم سکار 2-0 چهار سنگ چم خورده؟ فر اول دا چپریش خورده از افتاد نه 6-0 ای خدا خیر تشکیم ماشاءالله علی شاه نه نفر چهارم نیه ده حسابی اصلی نمبر بگیرید و کمپانی بدنام نشنه کمپانی بدنام شد مردم حساب نمبر شد بازو مردم دایی تورنمنت دیم ندفعه که حساب نمبر ما بودم باید چرک مساعد وعدت تره یه بچه جگرم خون نکنه ما چرک چیز تابه بود ولی بال ماره بود تابه رحمت رحمت تحمل لاله صدقه سنگای تو دیگه ها لاله وانا سنگ تینا سنگ تینا سنگ بچه قدر خلچگاه مونی علی دور خوب کدی و این دفعه تو خلچگاه مونی نه آواک موشی آواک کی هست بابه صادق هست دکتر شما بلاد های خونده سنگ سلام کنم ها
اون کی بگه علیکم سلام ها مایمار بیا اینجی بیا در تو چای بایرو وزیر باید دو یک چای کوبیدو کوشش کن بلاشم کوشش کن برابر دیگه میده چهار صفر برادران دوستان دیگه گذاشت کنه بس او باشه دیل مده درد نیر کال بالم شو موبایل نقی سادی ده برادر خدای ما نظر کن های تور مارک بیا بر رحمت شاش صفر ای بابا یه بسیار خوش قدم همه بالای شو نمو برا کوشش کن یا دیگر مرد هست صفر رحمت سنگ خورد یار یک باز دو دفعه بیلم برس ما بخینم برم علمی ساکت دیگه براسه گلنبر دو دفعه بیلم بر شد برادر ایسا نه بازی کنی بخوانه یک دفعه آدم سه وزیر بو برا زواد بیلم برش نه ay kangarau Dede sinema, dede پند سنگ پند سنگ رحمت پشت خورده برادر چهار پایینش پنج دیگه چهار پنج اخت فاصله dede نکن sinema, de ay turmark beni. دویست کرده نه چهار ها؟ چهار ایشان بیلم بر Hola Rahmat, paisana nak Rahmat. اسکور پنج و پنج الیاتا اسکور پنج پنجه پنج و صفر برادر خدا آدم رو
شاش صفر شبيعي ترى بساعة بايت مخرا زبايت خالص والتردد كربة بلنا طرف نزدیکه رحمت الله علیکم پس استاد شو آقا چیزیت معلوم میشه کم پس کو صندوق خو صندوق گفتم صندوق باز نفرانم فهم شاش یا مزدیدو تو بگه برو تیز Burada karar verilmiş diyor. يا ده ما رافت بلا شيء ندور رافت اشتياق ايش من الخربانين رفيق طاش قسم يزم له المخلدين وكارة زندگينا كوبنيا البازي ختم شد مردم مره شهر چی میکند؟ بگی نه؟ تي على ختم شد نشته پس تو دی بچه مولا کار کده ختم شد دیگه رد نمید فرش نفر کم بزرگ بود دیگه مزار نه نفر از کم زور خودش کم کمزور است دیگه بچه بیا بیسن گاهی من آدم غیرت نداشتم نه نفر کمزوره خالی چیز خیلی خندیدور یاد گرفته دیگه اما دیگه دو بازی دیگه تسلیم میشم جالیم دیگه اینا دیگه بازی بلا شکو بخیره اولاد تربیت دیده بیرو دیگه گناه از ما ها و بچه نگو خود تلق نکو اللمبر فهمیده که اگر ما دو بازیرم بودم کی صح نزد تو بازی بدم سام شاید بلم بس ولا تاجران يا كبيرة عشت عشت ما فهمدم شو نعمل خو هات بلای تو بازی فرا شد
بازی رحمت الله پراکت بسیار بهترین مایچ بودی مایچ بریم سن طرفی رحمت الله هم اینجا باش لانه مغرزه اینجا رم گرفتیم آقای محمدی خوبه؟ بخیر جان تجاره چطور بود بازی امروز؟ خود خوی در روح به هر حال گئی خوب ماشاءالله بهترین کلاری است الله سن طرف است مایم بهترین بازی به هر حال امروز بازی خامخا برد و بخت خود را وقتی دو پهلوان در میدان تام شد لازمی یک خامخا بوده یک شپایده به هر حال اصل اگر ما او را مگم اصل برنده او را مگم ناکامی را باید تحمل اصل بازیگر اصل برنده کسی که امو تحمل وقت را داشته صاف صبح بازی هست شاجی جوری بخیر جان جور بخیر چطور بود بازی بهترین بازی بود بهترین بازی بود خدا نگاه کنه حاجی کاکای خود خوبه جان جور بخیر چطور بود بازی امروز بهترین بازی زبردست زنده باشین جور باش وقتشم خوش دوستا که اول یا دوم وقتشم خوش دوستا امروز بازی امروز در اختتام میرسه رحمت الله کجاش دی رحمت الله انا رحمت الله علیه شنیز ما زیادتون را بازی امروز برده بسیار بهترین خدا نگاه کنه نفرای تو را از کل خود تو را همین نفر نو که مات قصد و همین کم کمک کرد خدا نگاه کنه خانه رفت دوستا خوره چای مای بیده که خوب ترس بوره زنده باش جور باش وقتشم خوش خدا حافظ دوستا